امروز از اون روزاییه که باید از هندزفری استفاده بکنید. هیچ توجیهی رو قبول نمی‌کنم. هیچ عذری پذیرفته نیست. به خاطر اینکه حرف‌های فوق‌العاده جنسی و مثبت 18 زیادی قرار تو این ویدیو باشه. نه از فرط لذت بردن بلکه جزئیات پرونده است و من نمیتونم حذفشون بکنم، چون اصلا داستان و تم اصلی ماجرا بر اساس همین موضوعه. پس خواهش میکنم اگر که کسی پیشتونه، اگه معذبید، اگه دارید روی تلویزیون نگاه میکنید، اگه دارید بدون هنسفری نگاه میکنید، یه تجدید نظری بکنید، چون ممکنه که بعدش بدجور پشیمون بشید اگه از هنسفری استفاده نکنید. 6 هفته میشد که ریچل زایمان کرده بود و دختر شنن رو به دنیا آورده بود. ریچل فقط 19 سالش بود. تا قبل از اینکه شنن به دنیا بیاد، اصلا تا قبل از اینکه باردار بشه، از اینایی بود که هر دقیقه توی این مهمونی، توی اون مهمونی بود. یه سره با دوستاش به دور دور و خوش گذروندن بود. از وقتی که باردار شده بود، لب به مشروب نزده بود و الان که دیگه خیالش راحت شده بود که دخترش به دنیا آمده، حقیقتا دلش لک زده بود واسه یه کوچولو خوشگذرونی. تو این مدت دوستاش هم خیلی رعایتشو میکردن، اصلا بهش زنگ نمیزدن دعوتش کنن مهمونی که یه وقت هوایی نشه. تا اینکه یه روز یکی از دوستاش به اسم وین دیویس دعوتش کرد به یه مهمونی خونه یکی از دوستای وین. یکم رابطه وین و ریچل عجیب غریب بود. ریچل 19 سالش بود، وین 36 سال از ریچل بزرگتر بود، ولی خب آدم خوب و بیازاری بود. یعنی اصلا اینجوری نیست که چشم بدی بهش داشته باشه. از این آدمایی که شاید دور و برتون دیده باشید، آدمایی که مثلا سنشون بالاه ولی با جوونا این ور اون ور میرن و خب هدفی هم به جز خوشگذرونی ندارن. وین البته کلا شخصیت جالبی داشت. وین کهنه سرباز جنگ ویتنام بود و یکم هم توی بدنش پلاتین و اینجور چیزا داشت. مثلا موقعی که راه میرفت یه پاش میلنگید. زیر نظر مستقیم تامین اجتماعی بود و به خاطر از کار افتادگیش بهش هر ماه حقوق و مزایا میدادن. از نظر روحی روانی وین خیلی آدم ثباتداری نبود، به خاطر اینکه PTSD جنگ هیچ وقت دست از سرش بر نداشت و یه جورایی از نظر روحی به همش ریخته بود. اما از اینایی بود که زود جوش می آورد، زود عصبانی میشد، ولی سریع هم میبخشید و میگذشت. توی تریلر کهنه قدیمی زندگی میکرد و اونجا معمولا پاتوق جوونا بود. همونطور که گفتم خب از رابطش با ریچل میشه فهمید که دایره رفاقتش چجوریه. خیلیا دوست داشتن بیان خونه وین بشینن آبجو بخورن و ورق بازی بکنن. همیشه هم توی خونش آبجو و علف به میزان کافی پیدا میشد. وین یه دونه از این کاپشنای آمریکایی داشت، از این کاپشنای نظامی. خیلی کاپشنه رو دوستش داشت و واقعا روی کاپشنه تعصب داشت. یعنی زمستون تابستون هیچ فرقی نداشت، این کاپشنه همیشه تو تنش بود. اگر هم تنش نبود یا گرفته بودش توی دستش یا کلا داشت درباره‌اش صحبت میکرد. درباره کاپشنه هم به شوخی به دوستاش میگفت که این کاپشن تنها چیزیه که جسم به هم ریخته منو به هم دیگه وصل میکنه، کنایه از اون معلولیت جسمی که واسش به وجود اومده بود. وین و ریچل با هم دیگه قرار گذاشتن که روز 6 آگوست توی خونه یه دوست وین همدیگه رو ساعت 9 شب ببینن. یه پارکی بود اون اطراف که همه ماشینای تریلر اونجا پارک کرده بودن، همه نزدیک هم زندگی میکردن. خونه مادر ریچل و خونه خود ریچل و خونه وین و خونه دوست وین، اینا همه نزدیک هم دیگه بود. ریچل درباره مهمونی که اون شب قرار بود بره با مامانش و خواهرش صحبت کرد و ازشون خواست که اگه واسهشون امکان داره یه چند ساعتی مراقب شنن کوچولو باشن تا این مهمونیشو بره، حالا یکم خوش بگذرونه و سریع هم برگرده. ریچل ماشین نداشت، اما اگه ماشینم داشت اون شب لازم نبود ازش استفاده کنه، به خاطر اینکه اون جایی که می‌خواست بره مهمونی یه چند قدم با خونه مادرش فاصله داشت. وقتی رسید اونجا وین اومد دم در و بردش داخل و به بقیه معرفیش کرد. ریچل دید که اونجا همه دور یه میز نشستن، دارن آبجو میخورن، بعضیاشون داشتن مارجوانا میکشیدن، سیگار میکشیدن و داشتن ورق بازی میکردن و خلاصه جو خیلی خوبی بود. ریچل هم کم کم یخش باز شد و نشست پیش بقیه و شروع کرد به بازی کردن. یه چند دقیقه گذشت که در رو زدن و صاحبخونه رفت در رو باز کرد. یه مرد غریبه که خب ریچل تا حالا ندیده بودش با یه پسر حدوداً 14-15 ساله اومدن داخل که هر کدوم هم یه دونه پک 12 تایی آبجو دستشون گرفته بودن و آوردن دادن به بچه‌ها. ریچل نمیشناختشون ولی میزبان اونا رو به همدیگه معرفی کرد.
اون آقایی که اومده بود داخل اسمش ماروین گبریان بود و اون کسی هم که باهاش بود یه پسر 14-15 ساله، خواهرزادش مایکی بود. تا چند ساعت آینده همه داشتن همون کارهای تکراری انجام میدادن، آبجو میخوردن، بازی میکردن. بعد یواش یواش همونطور که میگذشت کله ها داشت داغ‌تر میشد. بعد توی این جف همیشه توی اینجور مهمونی‌ها 1 الی 2 نفر هستن که گند میزنن به حال بقیه. میشه بهشون گفت بی جنبه های جمع، از اینایی که دهنشون رو وا میکنن، هر حرف نسنجیده‌ای میزنن، جمع و به هم میریزن، حتی یه وقتایی ممکنه دعوا و کتککاری را بندازن. که اتفاقا نخاله جمع هم اون شب ماروین بود. ماروین حسابی آبجو خورده بود، خیلی مست بود، شروع کرد به حرف زدن. از اون طرف هم خب وین هم خیلی خورده بود. داشتن با هم دیگه شوخی میکردن که وین سر شوخی برگشت بهش گفت مفخور. هدفی هم نداشت تا از این حرفا دیگه. وقتی که آدم مست میشه خب هر خوزعبلی رو میگه دیگه. ولی ماروین اصلا شوخی رو نگرفت، کلش خیلی داغ بود. از دست وین خیلی عصبانی شد. به محض اینکه وین اون حرفو زد اینم شروع کرد بهش فحشای زشت دادن. اول بهش گفت مادر خراب، بعد تهدیدش کرد، آخر سرم گلوشو گرفت و شروع کرد فشار دادن که بقیه اومدن از هم دیگه جداشون کردن. با اینکه ماروین و وین آروم شده بودن ولی حقیقتا جف خیلی سنگین شده بود. یه جور حالت قهر پیش اومده بود. کم کم مهمونا داشتن میرفتن. همون موقع هم ریچل با خودش فکر کرد که خب من یه بچه کوچولو دارم توی خونه تنهاست، الانم دیگه هیچ چیز جدیدی قرار نیست توی این مهمونی به من اضافه بشه. از همه خدافظی کرد و گفتش که من میخوام برم خونه. ولی خب از اونجایی که ماشین نداشت، دیر وقتم بود، وین بهش گفتش که خب تنها نرو، بذار منم باهات میام. خب خونه‌شون هم پیش هم دیگه بود. دوتایی از خونه زدن بیرون و همونجا داشتن پیاده میرفتن سمت خونه ریچل، چون وین میخواست اول ریچل رو برسونه بعد خودش تنهایی بره خونش. که یهو یه ماشین جلوی پاشون پارک کرد. کسی که پشت فرمون بود ماروین بود و کنارش هم خواهرزادش نشسته بود. رو که از سمتشون و بهشون گفتش که بیاید برسونمتون. خب وین به خاطر اون دلخوریش قبول نکرد سوار شه، ولی ماروین خندید و بهش گفتش که کینه‌ای نباش، حالا چیزی نشده که 2 قدمه ما شما رو میرسونیم بعدم خودمون میریم خونه. بخاطر اینکه تاریکه خب خوبیت نداره شما دوتا پیاده بخواید برید. وین و ریچل بالاخره قبول کردن، اومدن سوار شن. وین همون موقع رفت عقب نشست. خب مایکی جلو بود. همون موقع ماروین با حالت شش و ابرو به خواهرزادش فهموند که برو عقب بشین. خواهرزادش هم خیلی سریع در ماشین رو وا کرد، رفت عقب نشست پیش وین. ریچل رفت نشست جلو و به ماروین آدرس خونش رو داد که از کدوم طرف بره. فاصله ای که سوار شدن تا برسن خونه ریچل شاید نهایتا با ماشین 2 دقیقه الی 3 دقیقه بود، اصلا هیچ فاصله ای نبود. ولی موقعی که رسیدن اونجا ماروین برگشت به ریچل گفتش که حقیقتا فعلا دلم نمیخواد پیادت کنم. وقتی که این حرفو زد یهو هم ریچل هم مایکی هم وین خیلی ترسیدن. لحن ماروین یه جور خیلی ترسناکی بود. ریچل بهش گفتش که شرمنده، من میخوام پیاده شم. ولی قبل از این که اصلا حتی بتونه در ماشین رو وا کنه ماروین پاشو گذاشت رو گاز و از اونجا رفت. ریچل حسابی ترسیده بود ولی خب دلش قرص بود که هم رفیقش وین پیششه هم مایکی. با وجود اینکه با مایکی صنمی نداشت اما مایکی خواهرزاده ماروین بود. به هر حال خیالش راحت بود که ماروین کار خطرناکی حداقل در حضور خواهرزاده‌اش انجام نمیده. ماروین همینطور گاز داد رفت تا رسیدن به ته جنگل، یه جایی که خیلی خیلی تاریک بود و دیگه واقعا صدا به صدا نمیرسید. رو کرد سمت وین و مایکی و بهشون گفت که گم شید برید پایین. مایکی یه نگاهی کرد به دور و بر و گفتش که من نمیدونم الان کجام، اینجا کجاست؟ من پیاده نمیشم، اگه پیاده شم چجوری راه خونه رو پیدا کنم؟ که ماروین بهش گفتش که ببین اگه پیاده نشی یه جوری دهنتو سرویس میکنم، یه جوری کتکت میزنم که نفهمی از کجا خوردی. مایکی هم خیلی ترسید. همون موقع از ماشین پیاده شد. وین انقدر توی خونه دوستش مشروب خورده بود که حسابی گیج و منگ بود. هنوز هم گیج بود و نمیدونست دور و برش چه خبره. موقعی که دید مایکی پیاده شد اونم بدون که حرفی بزنه دنبال مایکی از ماشین پیاده شد و دوتایی با هم دیگه راه افتادن که از اونجا برن سمت خونه‌شون. ماروین پاشو گذاشت رو گاز و همینطور رفت تا رسیدن به اعماق جنگل. یه جایی که انقدر پرت بود که ماروین خیالش راحت بود نه کسی از اونجا رد میشه نه اگه ریچل جیغ بزنه کسی صداشو میشنوه. ماروین یهو بی مقدمه حمله کرد سمت ریچل، گلوشو گرفت و زل زد توی چشاش و شروع کرد گلوشو فشار دادن. همینطور که داشت گلوشو فشار میداد بهش گفتش که کل امشب از چشات خوندم که دوست داری باهات چیکار کنم امشب. داشتی با چشات به هم التماس میکردی که این کارو باهات انجام بدم. اونجا بود که ریچل فهمید گیرش دیوونه‌ای افتاده.
سعی کرد خودش از دستش خلاص کنه، همینطور بهش مش میکوبید و باهاش مقابله میکرد، ولی زور ماروین خیلی زیاد بود که یهو موهای ریچل رو گرفت و سرشو کوبید به کف زمین. بعدم بینیشو گاز گرفت، انقدر محکم گاز گرفت که استخون بینی ریچل شکست و بینیش پر خون شد. ریچل دیگه با دردی که توی بینیش داشت حس می‌کرد و خونریزی شدیدی که داشت نتونست مقاومت کنه و از هوش رفت. بعدم ماروین بهش تجاوز کرد. ماروین وقتی که کارش برای ریچل تموم شد یکم آروم شد، از اون حالت وحشی بودن در اومد. بعد همونطور بدون لباس رفت روی یه تخت سنگ نشست، رو کرد سمت ریچل و بهش گفتش که شمشیر 16 سانتیمو دوست داشتی یا نه. بعدم قبل از اینکه ریچل اصلا جوابی بهش بده که آیا شمشیر 16 سانتیشو دوست داشته یا نه، دوباره بهش حمله کرد و واسه بار دوم بهش تجاوز کرد. این دفعه ظاهرا خیلی خیلی دیگه آرومتر شده بود، چون وقتی که کارشو انجام داد به ریچل اجازه داد که پاش لباساشو تنش کنه. ریچل به هر سختی که بود با وجود اینکه خیلی داشت درد میکشید لباساشو تنش کرد. بعد ریچل رو مجبور کرد که باهاش توی جنگل راه بیفته، به خاطر اینکه یه رودخونه اون اطراف بود. میخواست ریچل رو ببره سمت رودخونه که دست و صورتش و بدنش و اینا رو همه رو بشوره. حواسش بود، میخواست هیچ دی ان ای از خودش به جا نذاره. همینطور داشتن پیاده میرفتن به سمت اون رودخونه‌ای که ماروین قبلا دیده بود، ولی انقدر جنگل تاریک بود که نتونستن رودخونه رو پیدا کنن. وقتی که دید نمیتونه رودخونه رو پیدا کنه انقدر عصبانی شد که ریچل رو خوابوند و واسه یه بار سوم بهش تجاوز کرد. ریچل میدونست که اگه بخواد دست روی دست بذاره، یا بر اثر این تجاوزا یا به خاطر خونریزی شدید بینیش، به هر حال به یه دلیلی ممکنه اون شب جون خودش رو از دست بده. از طرفی زور جسمانیش به ماروین نمیرسید، پس باید یه فکری میکرد، باید یه ترفندی میزد، یه نقشه‌ای میکشید که همون لحظه یه چیزی به ذهنش رسید. حین تجاوز سوم ریچل یهو زل زد توی چشای ماروین و بهش گفتش که ببین، خوشم نمیاد توی این وضعیت این کارو انجام بدیم، توی خاک و خلا روی زمین اصلا حال نمیکنم. نظرت چیه برگردیم خونه من یه تخت 2 نفره دارم، اونجا خب خیلی راحت تره، اونجا خیلی راحت تر میتونیم این کار رو انجام بدیم. به محض اینکه ریچل این حرفا زد، ماروین رو که از سمتش رو بهش گفتش که ای شیطون، پس خودت هم خشن دوست داری. یک عدد اسکل پر ادعا به همین راحتی گول خورد. مونگول فکر کرد که ریچل از کتک خوردن و رابطه جنسی خشن لذت میبره، اصلا 1% احتمال نداد که یه نقشه‌ای توی سر ریچل و اینجوری میخواد خودش رو از دستش نجات بده. لباساشون رو تنشون کردن و رفتن سوار ماشین شدن و راه افتادن رفتن سمت خونه ریچل. موقعی که رسیدن اونجا، ماروین داشت ماشین رو پارک میکرد. قسمت پارک خونه مادر ریچل توی یه سرازیری بود. یکم سخت بود ماشین رو اونجا پارک بکنی. ماروین داشت سعی میکرد ماشین رو پارک بکنه که یهو ریچل در ماشین رو باز کرد و مثل برق از توی ماشین اومد بیرون و دوید رفت سمت خونه شد. در خونه رو باز کرد و همینطور داشت داد میزد ماروین رو راه ندید که یهو توی آشپزخونه چشمش به وین و مایکی افتاد. وین و مایکی انقدر نگران ریچل شده بودن که از موقعی که از اونجا پیاده اومده بودن برن سمت خونه‌هاشون، سمت خونه‌های خودشون نرفته بودن. اومده بودن خونه مادر ریچل، نشسته بودن منتظر تا ببینن ریچل کی میاد. ریچل دوید رفت توی حموم قایم شد. درو هم قفل کرد که اگه ماروین خواست بیاد داخل نتونه. یهو این ور اون نگاه کرد، دید یه دونه چکش قدیمی که قبلتر واسه تعمیر سینک ازش استفاده کرده بودن زیر سینکه. چکشو برداشت و منتظر موند اگه یه وقت 1% ماروین بتونه به هر شکلی خودشو برسونه به حموم، چکشو بزنه توی صورتش. از توی حموم صدای ماروین رو داشت میشنید. فهمید که بالاخره ماروین تونسته بیاد داخل. داشت با وین و خواهرزادش مایکی بحث میکرد. اونایی داشتن بهش میگفتن تمومش کن، چرا داری اینقدر اذیت میکنی؟ ولی ماروین اصلا گوشش به این حرفا بدهکار نبود. از توی همون با ترس و لرز داشت جیغ میزد، میگفت ماروین از اینجا برو. ولی ماروین اومده بود جلوی در حموم و داشت سعی میکرد به هر شکلی که هست بیاد داخل. وین اومد سمتش و سرش داد زد، بهش گفتش که تمومش کن، داری همه رو میترسونی. از اون طرف مادر و خواهر ریچل از توی اتاق پریدن اومدن بیرون. ریچل یهو در حموم رو باز کرد و چکش به دست از توی حموم اومد بیرون و داد زد همتون گمشید برید بیرون، یالا همتون برید بیرون وگرنه زنگ میزنم به پلیس. ماروین بهش گفتش که باشه، من از اینجا میرم، ولی وای به حالت اگه زنگ بزنی به پلیس. هر 3 مردا از اونجا رفتن و ریچل موند و مادرش و خواهرش و دخترش هم توی اتاق خواب بود.
صبح روز بعد ریچل با تشویق مامانش و خواهرش تصمیم گرفت که بره و از ماروین شکایت کنه، ولی یاد حرف ماروین افتاد که بهش گفته بود اگه به پلیس خبر بدی بد میبینی. از طرفی چون یه بچه کوچولو داشت خیلی میترسید، همش میترسید که یه وقت ماروین بیاد و یه بلای سر بچهش بیاره یا سر خواهرش و مادرش بیاره، که اتفاقا به مادرش و خواهرش گفتش که من نمیخوام ازش شکایت کنم چون خیلی ازش میترسم، اگه یه وقت لج کنه چی، اگه یه بلایی سر شما بیاره چی. ولی مامانش بهش گفتش که خیالت راحت، هیچ کاری نمیتونه بکنه، تو الان قیافت ظاهرت نشون میده که بهت تجاوز شده، خیلی راحت میتونی بری و تجاوز رو ثابت کنی. میگیرن میندازنش زندان و پدرش رو در میارن. ریچل با 911 تماس گرفت، وضعیتش رو توضیح داد، اونا یه گزارش ثبت کردن و بعد بهش گفتن که حضوری بیا. اما اپراتور اول بهش توصیه کرد که بره بیمارستان و تا رد تجاوز توی بدنش هست سریع اونا ازش نمونه بگیرن که بعداً موقعی که شکایت کرد توی دادگاه بتونه تجاوز رو ثابت بکنه. ریچل هم خیلی سریع رفت بیمارستان، اونجا از کبودی‌های بدنش عکس گرفتن، از جراحات بینیش که بینیش بد جور شکسته بود و خورد شده بود عکس گرفتن. مایع منی توی واژنش پیدا شد که متعلق به ماروین بود، از اونم نمونه گرفتن و توی پروندهش ثبت کردن. پزشکی که معاینش کرد بهش گفتش که تجاوز گروهی شده بهت، چرا واژنت اینطوری شده؟ واژنش له و لورده شده بود و خونریزی داشت. ماروین واسه پلیس نیویگو خیلی آدم ناآشنایی نبود، از اونایی بود که هر بار پاش به خاطر یه خلافی توی اداره پلیس باز میشد و تقریبا میشه گفت همه پلیسا ماروین رو میشناختنش. یه بار واسه دعوا میگرفتنش، یه بار واسه کتککاری، حتی سابقه سرقت داشت، حتی سابقه رانندگی توی مستی و توی نشگی رو داشت. موقعی که ریچل رفت و از ماروین شکایت کرد، یه کارگاه به اسم کارگاه بابکاک رو مسئول رسیدگی به پرونده ریچل قرار دادن، که بابکاک اولین قدمی که میخواست انجام بده این بود که بره سراغ ماروین و با ماروین هم صحبت کنه. به هر حال درسته که مدارک علیهش زیاد بود، مدارک فیزیکی حداقل، ولی میخواست بره باهاش صحبت کنه و زاویه دیده اونو هم ببینه اون چه حرفی واسه گفتن داره. ولی ماروین آب شده بود رفته بود زیر زمین، هر چی گشتن دنبالش نتونستن پیداش کنن. یه هفته گذشت تا واسه دفتر کاراگاه بابکاک یهو یه فکس رسید، فکس از یه خاربار فروشی توی یکی از شهرهای اطراف نیویگو بود که از طرف ماروین بود. نوشته بود که الان دیگه من آمادگی صحبت کردن دارم و میخوام که شما اظهارات منو ثبت بکنید. من میخوام درباره اون شب صحبت کنم، میخوام از خودم دفاع کنم، یه سری حقایق رو باید برای شما رو کنم که بفهمید ریچل تیمرمن یه دروغگوه، یه شیاده و تمام حرفایی که زده دروغه، هدفش پاپوش درست کردن واسه منه. اظهارات ماروین توی اون نامه نوشته شده بود، کامل شرح داده بود واسه کارگاه بابکاک که من واسهتون از رو میخونم، خیلی جالبه، میخوام متن کاملش رو واسهتون بخونم. اینا اظهارات ماروینه. نوشته بود که ریچل اون شب با اغواگری و اشوه سعی کرد منو از راه به در کنه، سعی کرد منو اغوا بکنه تا باهاش رابطه جنسی داشته باشم. اون شب واسه رابطه جنسی به من التماس میکرد، ولی من قبول نکردم، من بهش پا ندادم چون که کاندوم نداشتم و اینکه میترسیدم باردار بشه. یعنی تمام مشکلش این بوده، تنها مشکلی که داشته این بوده. انقدر اصرار کرد که بهش اجازه دادم برام رابطه دهانی انجام بده. اونم این کار رو انجام داد و به من اجازه داد که توی دهنش ارضا بشم. اینجاش خیلی چندشه، اگه دارید چیزی میخورید بذارید کنار، هم چندشه هم فوق جنسیه، واقعا حالت تهوع میگیرید از شنیدنش، ولی خب خیلی موضوع مهمیه، باید بگم کامل. موقعی که به هم اجازه داد که توی دهنش ارضا بشم، سریع همون موقع قبل از این که آب منی منو قورت بده دست کرد توی حلقش، بعد دستشو کرد توی واژنش، منی منو از توی دهنش منتقل کرد توی واژنش. من بهش تجاوز نکردم. این آدم با حیله و ترفند و نقشه و اون حرکتی که گفتم زده یه جوری نشون داده که انگار من بهش تجاوز کردم. میخواد از من انتقام بگیره، چون اون شب بهش پا ندادم، چون اون شب اون کاری که میخواسته واسش انجام ندادم، میخواد اینجوری از من انتقام بگیره. من از همون موقع که ماروین گول خورد و با ریچل راه افتاد سمت خونش فهمیدم کلا آیکیوش قد جلوکه، ولی
با نوشتن این نامه و این اظهارات بیشتر میشه پی برد که واقعا چیزی به اسم مغز تو کله این آدم وجود نداره. یعنی حتی نتونست حتی دروغ بگه. چیزی که گفت واقعا یه داستان کاملا فضایی و خنده‌دار بود. ریچل فکر میکرد الان اگه بره شکایت کنه فرداش ماروین رو دستگیرش میکنن میندازنش زندان، اما بنا به هر دلیلی بیکفایتی پلیس، بیخیالیشون، یا شاید هم اینکه ریچل رو جدی نگرفتن، حتی با وجود اون نامه خنده‌داری که واسه کارگاه ببکاک فرستاد، یعنی اصلا 1% هم به این فکر نکردن که خب چه چرتی داره سر هم میکنه پس سری بریم بگیریمش. اولش خیلی پیگیری نکردن، یعنی اینجور نبود که بلافاصله ماروین رو متهمش کنن و برن دستگیرش بکنن و ریچل از این بابت خیلی ناراحت بود. از این که میدید ماروین داره واسه خودش راست میچرخه و ریچل تمام مدت گوشه‌گیر شده و توی خونه فقط داره قصه میخوره و خاطره اون شب واسه خودش مرور میکنه، واقعا هرسش میگرفت. از یه طرفم ترس بزرگترش این بود که نکنه ماروین بخواد تلافی کنه و به خاطر اینکه ریچل رفته به پلیس خبر داده یه بلای سر خودش یا عزیزاش، علل خصوص شنن بیاره. ریچل موقعی که با پدر شنن آشنا شد توی همون مرحله ابتدایی بودن، توی همون مرحله قرار گذاشتن بودن که از اون پسر باردار شد. بهش هم گفتش که لازم نیست تو هیچ مسئولیتی رو قبول کنی. وقتی که فهمید شنن رو بار داره خودش تک و تنها توی تمام این مدت از خودش مراقبت کرد. بعدم که زایمان کرد ارتباطی با پدر شنن نداشت، ولی یه چند روزی میشد که پدر شنن پیداش کرده بود و اومده بود سراغش و به ریچل گفتش که من میخوام توی زندگیش حضور داشته باشم، حتی اگه تو با هم نباشی، ولی من میخوام دخترمو هر از گاهی ببینم. پدر شنن یه پسر 18 ساله خیلی نپخته بود که حقیقتا اگر میخواست هم نمیتونست مسئولیت تمام کمال این بچه رو به عهده بگیره، ولی خب دوست داشت توی زندگی دخترش حضور داشته باشه. هر از گاهی میومد شنن رو میبرد خونه خودشون پیش پدر مادرش و خلاصه شنن دیگه داشت پدر بزرگ مادر بزرگ جدیدش رو به اضافه پدرش رو هم میدید. هر بار که بچه رو میداد اونا ببرن استرس همه وجودش رو میگرفت. هر لحظه احساس میکرد که ماروین میاد سر راه پدر شنن خفتشون میکنه و شنن رو میدوزه و با خودش میبره و یه بلایی سرش میاره. خیلی عجیبه که چند ماه گذشت و هیچ کس سراغ ماروین نرفت. هیچ کس نرفت پیگیری بکنه و ریچل خیلی از این بابت عصبانی بود تا اینکه یه اتفاق خیلی عجیبی افتاد. چند وقت قبل از اینکه قضیه تجاوز اون شب اتفاق بیفته، ریچل رو با ماریجوانا گرفته بودن. داشته به یکی ماریجوانا میفروخته. پلیس دستگیرش میکنه. ریچل رو بازداشتش میکنن ولی به قید مشروط آزادش میکنن. آزادی مشروط هم یه سری شرایط داره. اولا که یه افسر مشروطه رو واسط میذارن که همیشه حواسش بهت هست که تو دست پا خطا نکنی. مخصوصا واسه ریچل که یه بچه داشت قوانینش خیلی سخت‌ترم بود، به خاطر اینکه اگه خبطی میکرد حضانت بچه‌شو هم ازش میگرفتن. یکی از مهمترین قوانین آزادی مشروط هم اینه که خب هیچ گونه تماسی تو نباید با هیچ گونه موادی داشته باشی. بعد یه نفر به پلیس خبر میده که ریچل توی خونش مواد مخدر و الکل نگهداری میکنه. افسر مشروطش یهو سرزده میاد در خونش و میاد داخل، چون این اجازه رو دارن که یهو بیان بگردنت، یهو بیان خونتو بگردن. رفت کل خونه رو گشت، مواد مخدر پیدا نکرد، ولی یکی دو تا بطری خالی مشروب رو توی سطل آشغال پیدا کرد که خب همونا کافی بود که به اتهام نقض آزادی مشروط ریچل رو بازداشت کنن و با خودشون ببرن. ریچل افتاد زندان و میبایست 5 ماه توی زندان میموند. و خیلی جالبه که الان اون کسی که بلای به اون وحشتناکی رو سر ریچل آورده بود اون بیرون داشت واسه خودش میچرخید و ریچل نمیگم کارو درستی کرده بود، ولی ریچلی که قربانی بود، خودش قربانی یه وضعیت به اون ناجوری بود، به جای ماروین ظاهرا افتاده بود زندان. ولی خب خدا رو شکر چند روز بعد از اینکه ریچل افتاد زندان حکم دستگیری ماروین هم اومد. ماروین رو دستگیرش کردن و به موجب اون حکم 3 تا شاهد میبایست توی دادگاهی که خیلی زود قرار بود واسه ماروین برگزار بشه شرکت کنن و علیه شهادت بدن. 3 تا شاهدا مشخصه کی بودن. خب یکیش ریچل بود، یکیش وین بود و البته مایکی، خواهرزاده خود ماروین. ماروین دستگیر شد و اتفاقا بردنش همون زندانی که ریچل توی اونجا داشت حبسش رو میگذروند. تاریخ روز دادگاهش رو هم 5 جون در نظر گرفتن و میبایست توی دادگاه
حاضر میشد و از خودش دفاع میکرد. اما ماروین تحت هیچ شرایطی نمیخواست اجازه بده که دادگاه رو ببازه. قاضی به ماروین گفتش که میتونی یه وثیقه $750,000 بذاری و تا روز 5 جون که روز دادگاهته آزاد باشی. که خب یه هفته بعد مادرش وثیقه رو جور کرد و آورد و یعنی در نهایت ماروین از زندان آزاد شد. ماروین از لحظه‌ای که آزاد شد حتی 1 ثانیه هم وقت رو واسه کشیدن نقشه در جهت بردن رأی دادگاه هدر نداد. چند روز بعد از اینکه ماروین از زندان آزاد شد، یکی از دوستای صمیمی وین به اسم دارلین میره در خونه وین که بهش سر بزنه. موقعی که میرسه اونجا میبینه که وین و یه نفر دیگه که وین به دارلین معرفیش میکنه و بهش میگه که این دوستم ماروینه، که در واقع همین ماروین بوده، داشتن روی یه ماشین کار میکردن. یه ماشین خراب شده بوده و اینا داشتن تعمیرش میکردن. وین به دارلین گفت فردا صبح میخوام برم زندان، کار دارم، امکانش هست که بیای دنبالم منو تا اونجا برسونی؟ که دارلین هم بهش گفتش که آره اشکالی نداره، فردا میام دنبالت. حالا قضیه زندان چی بود؟ وین هم یه سری کارها توی گذشته انجام داده بود که خب اونم به صورت مشروط اون بیرون بود و میبایست میرفت زندان و بابت یه پرونده قدیمی به زندان گزارش بده. اگر نمیرفت زندان جرم محسوب میشد. حتما باید میرفت زندان. ولی صبح روز بعد که دارلین رفت دنبالش سوارش کنه برسونتش زندان، وین خونه نبود. دارلین هرچی این ور اون ور گشت، توی خونه رو گشت، هیچ اثری از وین نبود. تمام لوازم شخصیش هم توی خونه بود، یعنی لوازمی که معمولا وقتی از خونه میزد بیرون با خودش میبرد همه سر جاشون بود. خونه هم مرتب بود، یعنی اینکه یه نفر انگار به زور اومده اونجا و یه کاری کرده، نه، هیچ اثری از همچین چیزی هم دیده نمیشد. ولی عجیب ترین چیزی که دارلین اون لحظه دید کاپشن نظامی آمریکایی وین بود که روی دسته صندلی آویزون بود. کاپشنی که همونطور که قبل‌تر بهتون گفتم از جون وین هم واسش مهمتر بود و هیچ جا بدون کاپشنش نمیرفت. دارلین خیلی با وین صمیمی بود، یعنی تقریبا هر روز خونش بود و میدونست که توی خونش چی داره چی نداره. وقتی که دید وین اونجا نیست و کاپشنش روی میز آشپزخونه است، دور و بر رو نگاه کرد و خب چیزی به سرقت نرفته بود به جز یه دونه ضبط و باند. یه دونه ضبط و باند داشت وین که خیلی هم اتفاقا ضبط و باندش رو دوست داشت، ولی ضبط و باندش هم اونجا نبود. چند هفته بعد از مفقودی وین یه نفر میره توی یه سمساری و قصد داشته یه دونه ضبط و باند رو بفروشه. ضبط و باندی که مال وین بوده و اون شخص هم کسی نبوده جز ماروین. با وجود اینکه سریال نامبر اون ضبط صوت توی فروشگاه ثبت شد، ولی پلیس هیچ اقدامی واسه پیگیری نکرد. یعنی میتونستن حتی واسه مفقودی وین پیگیری کنن و به این مدرک برسن و بفهمن که کی باعث شده که وین ناپدید شه. اما اونا پیگیری نکردن. چرا؟ چون که با خودشون میگفتن وین ناپدید شده، یه جوری گم و گور شده که نیاد زندان و گزارش نده. ریچل تولد 19 سالگیشو توی زندان گرفت. از اون تایمی که توی زندان داشت نهایت استفاده رو کرد و حتی درسش رو هم توی زندان تموم کرد. داشت روی خودش کار میکرد. میخواست که به هر شکلی که هست از زندان که اومد بیرون زندگیشو عوض کنه. نمیخواست اون کارهایی که قبلا میکرد رو انجام بده. میخواست شنن رو خوشبختش بکنه. اتفاقا چند بارم خانواده‌اش موقعی که اومدن ملاقاتش شنن رو با خودشون آوردن که مادرش رو ببینه. ولی با وجود اینکه داشت به آینده و به چیزای مثبت فکر میکرد، شبانه روز داشت اتفاق اون شب رو توی ذهنش مرور میکرد. نمیتونست ماروین رو از ذهنش پاک کنه. یه بار یه نامه‌ای واسه ریچل اومد توی زندان که وقتی بازش کرد دید از طرف مادر ماروینه. مادر ماروین اولش خیلی خوشگل و خیلی محترمانه بهش گفته بود که سلام، امیدوارم که زودتر از زندان بیای بیرون، من واسه دعا میکنم. حال دختر چطوره؟ دختر چیکار میکنه؟ الان کجاست؟ پیش کی زندگی میکنه؟ کجا میخوابه؟ بعد کم کم لحن مادر ماروین عوض میشه و ته نامه یهو بهش میگه که ببین به نفع خودته که داستانتو عوض کنی. که نشون میداد نامه کاملا تهدیدآمیزه. یه تهدید خیلی دلسوزانه و مؤدبانه. 5 می ریچل از زندان آزاد شد. از اونجایی که خب از ماروین خیلی میترسید، ماروین هم آدرس مادرش رو داشت، تصمیم گرفت که بچه‌ش رو ورداره و بره خونه پدرش زندگی کنه. پدر و مادر ریچل خیلی وقت بود که از همدیگه جدا شده بودن و تیم، پدر ریچل، با همسر جدیدش توی یه خونه خیلی خوشگل و عیونی زندگی میکرد. از این خونه هایی که یه عالمه اتاق خواب دارن، استخر دارن، کلا وضع مالی پدرش خیلی خوب بود.
پدرش از این پیشنهاد خیلی استقبال کرد، اینکه دخترشون نوش بیان پیش خودش زندگی کنن، هم از نظر مالی میتونست تأمینشون کنه، هم خب خیالش راحت بود که خودش میتونه مواظبشون باشه. اونجا یه خونه پر از آرامش و پر از امنیت واسه ریچل و دخترش بود. واقعا کنار پدرش احساس امنیت میکرد. حضانت دخترش رو هم از بعد آزادیش دوباره بهش داده بودن. ولی خب یه چند روزی نگذشته بود که ریچل متوجه شد ماروین داره تعقیبش میکنه. یکی دو بار توی خیابون جلوشو گرفت. اولین باری که جلوشو گرفت بهش گفتش که ببین، برو حرفاتو پس بگیر. اگه زندگی تو دوست داری، اگه دخترتو دوست داری، برو حرفاتو پس بگیر. حقیقتا ریچل اگه میخواست هم نمیتونست شکایتشو پس بگیره، به خاطر اینکه موقعی که ریچل رفته بود و قضیه رو واسه پلیس تعریف کرده بود، افسر پرونده با یه دادستان صحبت کرده بود و دادستان رفته بود حکم دستگیری ماروین رو گرفته بود. یعنی شکایت رو دادستان مطرح کرده بود. حالا که دادستان مطرح کرده بود، دادستان هم باید اگر قرار بود که شکایت لغو بشه بره و لغوش بکنه. دیگه از اختیار ریچل خارج بود همچین کاری. که خب اتفاقا ماروین فکر اینجاش هم کرده بود. یه بار ریچل بهش گفتش که ببین من بخوامم به این دلایل نمیتونم شکایت رو پس بگیرم. ماروین بهش گفت شکایت رو نمیتونی پس بگیری، میتونی که نری اونجا، میتونی که موقعی که ازت میخوان بیای و شهادت بدی توی دادگاه حاضر نشی. یه بار دیگه هم باز دوباره جلوشو گرفت و اسم تک تک اعضای خانواده‌ش رو با جزئیات گفت، اینکه هر کدوم کجا کار میکنن، هر کدوم ماشینشون چیه، و واسه یه بار آخر ریچل رو تهدیدش کرد. ریچل خیلی ترسید، با دفتر کلانتر تماس گرفت ولی هیچ کس هیچ کاری واسش نکرد. هنوز خیلی از اومدن ریچل به خونه پدرش نگذشته بود که میدیدن تلفن خونه هر روز زنگ میخوره. روزی چند بار تلفن زنگ میخورد و پسرای مختلف بودن که با ریچل کار داشتن. انگار یه نفر شماره تلفن خونه پدر ریچل رو پخش کرده بود. این پسرا هر روز زنگ میزدن و اصرار میکردن که میخوان با ریچل صحبت کنن. ریچل جوابشون رو نمیداد، ولی یه چند تایشون بودن که اتفاقا آشنا بودن. بین این پسرا یه پسر بود به اسم جان که از همه پیگیرتر بود. انقدر زنگ زد، انقدر پیگیری کرد، انقدر خواهش و التماس کرد که ریچل قبول کرد یه روز باهاش بره بیرون. 3 جون، یعنی دقیقاً 2 روز قبل از اینکه دادگاه ماروین برگزار بشه، ریچل رفت به باباش گفتش که امشب قراره با یه پسری که تازگی آشنا شدم و اسمش جانه شام برم بیرون. جان خیلی هم اصرار کرده که شنن رو هم با خودم ببرم. میریم بیرون، یه شامی میخوریم، یه دوری میزنیم و بعدم جان دوباره ما رو برمیگردونه خونه. یه چند ساعت دیگه برمیگردیم. ریچل آماده شد، دخترش رو هم آماده کرد، ساک بچه‌ش رو ورداشت، صندلی ماشین رو هم ورداشت، از پدرش و مادرش خداحافظی کرد و رفت بیرون. یه ماشین جلوی در خونه باباش منتظرش بود. رفت سوار اون ماشین شد و از اونجا رفتن. ولی خب اون شب ریچل و شنن برنگشتن خونه. ریچل روحش هم خبر نداشت که جان در واقع یکی از دوستای صمیمی ماروینه و همه اینا نقشه است. و موقعی که داشت میرفت سمت ماشین جان و لبخند میزد و خوشحال بود از اینکه یه پسر خیلی خوب اومده توی زندگیش، روحش هم خبر نداشت که داره در واقع میره به سمت تله مرگباری که ماروین واسش درست کرده. متاسفانه به خاطر گذشته ریچل، اینکه از این دخترای پارتی کن بوده، از اینایی که خب با پسرای زیادی این ور اون ور میرفت، یه وقتایی توی گذشتهش ماریجوانا میکشید، مشروب میخورد و اینا، پدرش و مادریش خیلی اولش نگرانش نشدن، چون حقیقتا دختر با عرضه‌ای هم بود دیگه. خیلی احساس نکردن که ممکنه قضیه جدی و ترسناک باشه. ولی فرداش که رسید، یه نامه اومد در خونه پدر ریچل. این نامه از سیدار رپیدز میشیگن اومده بود. روش فقط نوشته بود که ما توی تعطیلاتیم. یه دونه تمبرم روش داشت با طرح ایستگاه فضایی، از این طرحهای هولوگرامی هستن، از اونا. نامه با دستخط ریچل نوشته شده بود. توی نامه نوشته بود بابا ببخشید بدون خداحافظی رفتم. اون پسری که اون شب اومد دنبالم دقیقاً همونیه که همیشه میخواستم. شنن خیلی سریع باهاش جور شد. منم همینطور. الان اومدیم مسافرت و توی تعطیلاتیم. ازم خواستگاری کرده. یه چند هفته ای نیستم. بهتون زنگ نمیزنم چون میدونم قطعاً میخواید منصرفم کنید و اجازه ندید باهاش ازدواج کنم. بازم براتون نامه مینویسم و به محض اینکه جاگیر بشم برات آدرس میفرستم. با عشق، ریچل. هیچی با عقل جور در نمیومد، ولی متاسفانه به خاطر همون شیطنت ها و گذشته ناجوری که ریچل داشت، پدرش و مادریش باز هم خیلی نگران نشدن و صبر کردن. یه روز دیگه هم صبر کردن، ولی
بعد یه روز حسابی نگران شدن. بیشترم نگران شنن بودن. شنن خیلی کوچولو بود. اما نگرانیشون بیشتر از این بابت بود که اون روز دادگاه ماروین بود. دادگاهی که ریچل با خون دل تونسته بود یه کاری کنه که برگزار بشه. ولی ریچل هیچ خبری ازش نبود. نه خودش اومد، نه نامه‌ای فرستاد و نه حتی تماسی گرفت. 15 جون رسید و دیگه همه حسابی وحشت کرده بودن. به خاطر اینکه هم روز پدر بود، هم تولد 1 سالگی شنن. 2 مناسبتی که امکان نداشت ریچل از دستشون بده. خانواده پدری شنن هم حسابی نگران نوه‌شون شده بودن. رفتن در خونه پدر ریچل، ولی خب اونم خبری نداشت. وقتی که براشون توضیح داد که ریچل رفته و یه سری نامه داده، انقدر عصبانی شدن. همش داشتن به خودشون میگفتن که این دختر بیخیال نوه ما رو ورداشته و با یه پسر فرار کرده رفته. یه چند باری هم رفتن سراغ پلیس و بهشون گفتن که ما واقعا الان عصبانی هستیم. ما تازه نوه‌مون رو پیدا کرده بودیم، تازه باهاش اخت گرفته بودیم. اون وقت این دختره بیخیال ورش داشته با یه پسری که معلوم نیست کیه ول کرده رفته یه وری. روز بعد کارگاه بابکاک رفت در خونه پدر ریچل. یه نامه هم با خودش آورده بود. نامه با دستخط ریچل خطاب به دادستان نوشته شده بود. همون دادستانی که از طرف ریچل شکایت مطرح کرده بود. این یکی نامه از آرکنسا اومده بود. نوشته بود دادستان عزیز، امیدوارم از من بابت شهادت دروغ شکایت نکنید. ماروین گابریل به هم تجاوز نکرد. اون شب اون به مادر و به خواهرم فحش داد. فحشای هرزه و ناجوری بهشون داد. ما اون شب توی مهمونی با هم دیگه درگیر شدیم. ولی خب بعدش کم کم آروم شدیم. رفتیم توی جنگل. هر کاری کردم با هم رابطه نداشت. منم براش رابطه دهانی انجام دادم. سگش یهو بینیمو گاز گرفت. منم برای انتقام منیشو که توی دهنم بود با انگشت ریختم توی واژنم و بعد خودمو محکم نشکون گرفتم. منظورش پایین تنشه. نشکون گرفتم تا کبود شم، تا بعدم برم ازش شکایت کنم و حالش رو بگیرم، به خاطر اینکه هم به خواهر مادرم فحش داد، هم اینکه من ازش رابطه خواستم واسم انجام نداد. من الان دیوانه‌وار عاشق یه مرد مسیحی فوق مذهبی شدم. دیگه وجدانم اجازه نمیده که یه مرد بیگناه رو گیر بندازم. از حمایت و زحمات شما بسیار سپاسگزارم. ریچل تیمرمن. پدر ریچل به محض اینکه نامه رو دید دستخط دخترش رو شناخت. پاکتش هم دقیقاً شبیه پاکت همون نامه‌ای بود که واسه پدرش فرستاده بود. تمبری هم که روش بود دقیقاً همون تمبر ایستگاه فضایی بود. عصر همون روز هم یه نامه واسه بابای ریچل اومد که نوشته بود: پدر عزیزم، سلام. حالت چطوره؟ من خوبم. دالبرت کار پیدا کرده توی آرکنسا. مردم اینجا خیلی مهربونن. من میخوام تا ابد اینجا بمونم. حال شنن خیلی اینجا خوبه و دلتنگ همتونه. ولی دیگه به زندگی اینجا عادت کرده. نمیدونم کی برمیگردم خونه، ولی توی آینده نزدیک حتما میایم به دیدنتون. مطمئنم با دالبرت حسابی جور میشی. اون آدم خیلی خوبیه. وقتی تصمیم بگیرم واسه آینده چیکار کنم حتما خبرت میکنم و دوباره واسط نامه مینویسم. به همه بگو دلتنگشونم و دوستشون دارم. با عشق، ریچل. حالا یه سوال. دالبرت کیه دقیقاً؟ تنها برداشتی که میشه از اون نامه کرد اینه که ریچل واسه پدرش سعی کرده یه جور کد بذاره. ظاهراً میدونسته قراره یه اتفاق خیلی بدی واسش بیفته و سعی کرده اینجوری به پدرش یه چیزی رو بفهمونه. به خاطر اینکه موقعی که داشت از خونه میرفت به پدرش گفت دارم با یه پسری به اسم جان میرم بیرون. ولی الان داشت میگفت دالبرت. ریچل دادگاه رو از دست داد. از اون طرفم این نامه ها اومده بود که همش هم با دستخط خود ریچل بود و پدرش تایید کرد که اینا دستخط ریچله، که نشون میداد خب ریچل زنده است و حالش خوبه. دادستان هیچ چاره‌ای نداشت جز اینکه شکایت علیه ماروین رو پس بگیره و پرونده رو مختومه اعلام کنه. هفته‌ها گذشت بدون اینکه خبری از ریچل و دخترش بشه و دیگه هیچ نامه‌ای هم نیومد. تا روز 5 جولای، یه ماه بعد از مفقودی ریچل و شنن، یه آقای ماهیگیری که میخواست بره لاک‌پشت شکار بکنه رفته بود سمت دریاچه آکسفورد. دریاچه آکسفورد خیلی دریاچه بزرگیه، ولی اسم دریاچه حقیقتا یکم زیادیه واسش، به خاطر اینکه اونجا دریاچه نیست، در واقع لجنزاره. آبش خیلی کثیفه. اون دریاچه نزدیکای پارک جنگلی منستی قرار داره. جای تقریبا میشه گفت دور افتاده ایه. آقای ماهیگیر واسه اینکه بتونه بره داخل آب میبایست از یه سری گلولای و لجن و اینجور چیزا رد میشد دیگه. سر راهش فقط باطلاق بود و لجن و خزه و جلبک و
خلاصه پر از چرک و کثافت. ماهیگیر چند تا جعبه با خودش آورده بود که توش یه سری گردن مرغ بود. میخواست باهاشون لاک‌پشتا رو شکار بکنه. جعبه ها رو گذاشت کنار آب. اول میخواست مسیرش رو مشخص بکنه. یکم رفت توی آب و شروع کرد این ور اون رو نگاه کردن که احساس کرد وسط دریاچه یه چیز عجیبی رو داره میبینه. یه چیزی روی آب شناور بود، مثل یه حیوان مرده یا یه توپ ساحلی خیلی گنده. سوار قایقش شد و پارو زد و رفت سمت جسم شناور. موقعی که نزدیک شد، اولین چیزی که دید موی بلوند بود. البته موی بلوندی که بیشترشو جلبک و خزه دریایی پوشونده بود. وقتی که بیشتر دقت کرد دید موهای بلوند به اون جسم شناور وصلن. مرده حالش خیلی بد شد. شروع کرد بالا آوردن، رفت سمت خشکی و سوار ماشینش شد و حرکت کرد. میخواست بره سمت ایستگاه پلیس. خب اون موقع موبایل نبوده دیگه. میخواست هر چی سریعتر به پلیس خبر بده. ولی از بخت بدش وسطای راه زد و بنزین ماشینش تموم شد. همزمان یه آقای سنبالا به اسم داگلاس که یه کلبه اطراف دریاچه آکسفورد داشت، همراه با دامادش نیتن داشتن کم کم حاضر می شدن، میخواستن برن سمت دریاچه ماهیگیری، که اونا هم از دور جسم شناور رو دیدن. یه دوربین شکاری ورداشتن و نگاه کردن و اونجوری که داشتن از دور می دیدن شبیه یه دونه مانکن شناور روی آب به نظر می رسید. خیلی کنجکاو شده بودن، تصمیم گرفتن که برن از نزدیک ببینن چیه. سوار قایقشون شدن و رفتن پارو زدن، رفتن سمت جسم شناور. مسیر با کلی علوفه و خزه بسته شده بود. مجبور شدن راهشون رو کج کنن و برن سمت جنوب دریاچه. کلی پارو زدن تا بالاخره رسیدن به اون جسم شناور. همونطور که گفتم فکر می‌کردن که یه جور مانکنه، ولی وقتی نزدیک شدن از شدت بوی تعفن بلافاصله متوجه شدن که اون مانکن نیست و در واقع یه جسده. جسد لباس توی تنش بود و سرش هم رو به بالا بود. یه بلوک سیمانی بهش وصل بود، پاهاش محکم با زنجیر آهنی و 2 قفل بسته شده بود و یه بلوک سیمانی دیگه هم به زنجیرها وصل بود. یه بلوک دیگه هم به بالا تنش وصل کرده بودن. مچ دستاش محکم پشت کمرش، به این حالت که پلیس یه نفر رو دستگیر میکنه بهش دستبند میزنه، به همون حالت با یه دستبند فلزی دستاش بسته شده بود. چشما و دهنش رو هم با چسب 5 سانتی محکم بسته بودن. عمق دریاچه 1 متر هم نبود، یعنی میشه گفت 91 سانتی متر بود، ولی لایه لجنی که توی آب بود عمقش 25 متر بود و 1/3 جسد با لجن پوشیده شده بود. جسد به خاطر گرما و فرایند تجزیه دچار میکروب خوردگی شده بود و اومده بود بالا روی سطح آب، وگرنه با اون بلوکای سیمانی سنگین امکان نداشت که جسد به این راحتی ها بیاد بالا. یه تتوی صلیب روی دستش بود که وسط صلیبه اسم دانالد رو نوشته بودن که مشخص نیست دانالد کیه، ولی خب ریچل همچین تتویی داشت. با کمک اون تتو تونستن جسد رو شناسایی بکنن. جسد متعلق به ریچل 19 ساله بود. شاید دانالد اسم اولین دوست پسرش بوده. مشخص نیست. موضوع ناراحت کننده این بود که توی کالبدشکافی مشخص شد موقعی که ریچل افتاده توی آب زنده بوده. توی آب خفه شده و از دنیا رفته. البته آب شاید واژه مناسبی نباشه. ریچل رو زنده توی لجن غرقش کرده بودن. غواصا دریاچه رو چند روز تمام گشتن تا یه چیزی پیدا کنن، یه مدرکی، ولی هیچی پیدا نکردن. به خاطر اینکه انقدر لجن زیاد بود که خب میگم آب نبود دیگه، همش لجن و سنگینی بود توی آب که اگه هر چیزی هم کف دریاچه بود قطعا تا اون موقع اومده بود بالا. و خب علت گشتن غواصا هم پیدا کردن شنن کوچولو بود. تحقیقات نشون داد که ریچل 70 متر اونورتر از جایی که جسدش رو پیدا کرده بودن توی آب انداخته شده. اینجور وقتا یکم شرایط پیچیده میشه. یعنی مکان وقوع جرم با مکان پیدا شدن جسد فرق میکرد و این نقطه زمین فدرال به حساب میومد و مرز 2 منطقه رو با 2 قانون مختلف از همدیگه جدا میکرد. به زبون خیلی ساده میتونیم اینجوری بگیم که جایی که ریچل رو توی آب انداختن قانون اعدام رو داشتن واسه حکم قتل، اما جایی که جسد پیدا شده بود همچین قانونی نبود. و خب اینجور وقتا که معلوم نیست چجوری باید با قضیه برخورد کرد، FBI ورود میکنه و پرونده رو به دست میگیره. اولین قدم FBI پیدا کردن جان ویکس و ماروین گابریل بود، اما جفتشون
انگار آب شده بودن رفته بودن زیر زمین. ولی خب تونستن دوست دختر جان ویکس رو پیدا کنن و باهاش صحبت کنن که اتفاقا دختر اطلاعات خیلی جالبی رو به اف بی آی داد. گفتش که جان و ماروین خیلی با هم دیگه صمیمی بودن و زیاد این ور اون ور میرفتن. طبق جملات دقیق دختره اینجوری میگفت که یه جورایی تقریبا میشه گفت جان کارچاخکن ماروین بوده، واسش کارهای خورده ریز انجام میداده، یه سری کارهای تعمیراتی و درست کردن ماشین و اینجور چیزا. یه بار که جان زنگ زده بوده خونه پدر ریچل و پشت تلفن داشته سعی میکرده مخ ریچل رو بزنه که ریچل قبول کنه با هم دیگه برن بیرون، دوست دخترش مچشو میگیره. بعد از اینکه تلفن جان تموم میشه، دوست دختره میره بهش میتوپه و با هم دیگه دعواشون میشه. بهش میگه که تو داری به من خیانت میکنی، چرا زنگ زدی داری به یه دختر دیگه میگی که بیا بریم بیرون، اونم جلوی چشم خودم. که جان واسش توضیح میده که اصلا فکر بد نکن، من به تو خیانت نمیکنم، این یه لطفیه که دارم در حق دوستم ماروین انجام میدم. به دختره گفتن که خب حالا که تو این همه دختر خوبی بودی و این همه اطلاعات به ما دادی، به ما بگو که جان الان کجاست. که دختره گفت چند هفته میشه که منم اصلا ازش خبر ندارم. جان به دختره گفته بوده که دارم میرم خارج شهر، طبق معمولم با ماروین قراره یه معامله مواد داشته باشیم و یه پول قلم بگیرم بیاد و بعد چند روزم برمیگردم. چند روز میگذره ولی جان بر نمیگرده، اما ماروین بر میگرده. دختره میره سراغش و بهش میگه که چجوری است که شما دوتا با هم رفتید، الان تو برگشتی ولی جان بر نگشته. که ماروین هم بهش میگه که ببین ما با هم دیگه رفتیم سمت اریزونا، کارمون تموم شد، میخواستیم برگردیم ولی جان گفتش که من اینجا کار دارم، منو برسون در خونه دوستم. منم بردم رسوندم در خونه یکی از دوستاش توی همون اریزونا، بعدم اومدم برگشتم، ازشم خبر ندارم و نمیدونم الان کجاست. ولی دختره میدونست که ماروین داره دروغ میگه، به خاطر اینکه چند سال بود که با جان بود و میدونست که جان توی اریزونا هیچ دوست و رفیقی نداره. ولی وقتی که دختره با اف بی آی و پلیس صحبت کرد و این اطلاعات رو بهشون داد، اونا مطمئن بودن که اصلا ماروین و جان اریزونا نرفتن، به خاطر اینکه نامه هایی که مثلا از جانب ریچل میرسیده همه‌شون از آرکنسا پست میشده. الان دیگه خیلیا گم شده بودن. جان ویکس گم شده بود، شنن کوچولو گم شده بود و البته نباید یادمون بره که وین هم ناپدید شده بود. موقعی که خبر پیدا شدن جسد ریچل با اون شرایط توی روزنامه ها چاپ شد و توی اخبار هم داشتن دربارش صحبت میکردن، به طرز خیلی عجیبی کلی آدم اومدن جلو و یه سری چیزا گفتن که نشون میداد شاهدای خیلی زیادی بودن که ریچل رو قبل از اینکه بمیره دیدن. بین این شاهدا یه خانمی بود به اسم بانی رابینسن. گفتش که همون روزای گم شدن ریچل من داشتم با ماشین از کنار یه مزرعه رد می شدم نزدیکای دریاچه آکسفورد. رسیدم به یه پل. رفتم روی پل و همطور داشتم میرفتم که یه وانت پیکاپ قدیمی رو دیدم که با سرعت تو جهت مخالف من داشت میومد. سرعتش خیلی زیاد بود. داشت میرفت سمت دریاچه. توی ماشینه 2 مرد جلو نشسته بودن، یکی خب پشت فرمون، یکی هم اینور. یه دخترم بینشون نشسته بود، یه دختر درشت هیکل با موهای بلوند. ریچل هیکل درشتی داشت و خب موهاش هم بلوند بود. این چیزایی که دختره داشت میگفت کاملا با مشخصات ریچل مطابقت داشت. وقتی هم که عکس ریچل رو بهش نشون دادن تایید کرد که این خودشه. بانی ادامه داد که خب دختر همونطور که گفتم جلو بین 2 مردان نشسته بود و راننده هم شدیداً عصبانی بود. یه دونه قایق فلزی کوچولو رو هم یه جوری مثل حالت یدکش به ماشین وصل کرده بودن و داشتن با خودشون حین حرکت میکشیدن. چند روز بعدم یه شاهد دیگه به اسم کتی اومد جلو و گفتش که با مادرم نزدیکای دریاچه آکسفورد بودم که یه وانت پیکاپ رو اونجا دیدیم که یه قایق فلزی هم به پشتش بسته بود. 2 آقا توی ماشین بودن و یه خانوم که خانومه 2 دفعه با ترس و لرز زل زد توی چشمای من و بعدم سرش رو انداخت پایین. اما خب ما فکر نکردیم که اتفاقا مهمی باشه و با مادرم از اونجا رفتیم. وقتی که چند تا عکس به کتی نشون دادن، از بین عکس‌ها عکس ماروین رو انتخاب کرد و گفتش که این همون راننده است. چند تا عکس دخترم بهش نشون دادن و از بین عکس‌ها دست گذاشت روی عکس ریچل و گفتش که این همون دختره. 4 جون یعنی یه روز بعد از مفقودی ریچل، یه خانم آقای به اسم پرل و باب هال هم وانت پیکاپ رو دیده بودنش. منتها این دفعه فقط یه نفر توی ماشین بوده.
که اونم کسی نبوده جز ماروین. خیلی هم عصبانی بوده و با سرعت داشته تو جهت خلاف دریاچه رانندگی میکرده، یعنی داشته از اونجا میرفته. حالا چی شده بود که این اتفاق توی ذهن پرل و باب مونده بود؟ به خاطر اینکه انقدر سرعت ماشین ماروین زیاد بوده که نزدیک بوده بزنه به ماشین اینا. برای همین هم توی ذهنشون مونده بوده. 2 روز بعد از مفقودی ریچل، ماروین و جان میرن سمت یه اردوگاهی که نزدیکای دریاچه بوده. اونجا میرن پیش کمپرها و باشون صحبت میکنن، باشون سر حرف باز میکنن. ماروین خودشو لنس معرفی میکنه. این کلا اسم مستعارش بوده. هر جا که میخواسته یه گندی بزنه و درباره خودش چیزی نگه، خودشو لنس معرفی میکرده. بهشون میگه که ما توی اردوگاه بغلی هستیم، ولی قسمتی که میخوایم قایقامونو بذاریم خیلی شلوغ قلوغه. اگه اشکالی نداره ما قایقمون رو بیاریم بذاریم توی محوطه اردوگاه شما. خب اونا هم قبول میکنن. ماروین هم میاد قایقش رو میذاره توی محوطه اونا. کمپرها کسایی بودن که اومده بودن به عنوان شاهد با پلیس صحبت کرده بودن و چیزایی که دیده بودن و گفته بودن. میگفتن که ماروین خیلی عصبی و مضطرب به نظر میرسید و توی اون گرما دستکش دستش کرده بود. یکم بعدتر کمپرها داشتن دنبال هیزم میگشتن، می‌خواستن آتیش روشن کنن. همینطور داشتن میرفتن که رسیدن به همون اردوگاهی که ماروین و جان اونجا بودن. که چیزی که واسهشون خیلی عجیب بود این بود که دیدن محوطه اردوگاه ماروین خیلی خلوته. انقدر خلوت بود که میتونسته خیلی راحت قایقشو همونجا بذاره. 3 روز بعد از مفقودی ریچل، یعنی روز 6 جون ساعت 3:30 صبح، یکی از همسایه‌های ماروین خواب بوده که یهو با یه صدای گرومپ خیلی خیلی بدجور از خواب بیدار میشه. از پنجره بیرون رو نگاه میکنه، میبینه که ماروین داره یه قایق فلزی رو با خودش میکشه میبره سمت گاراژش. ولی قبل از اینکه قایقو ببره بذاره توی گاراژ، 2 تا جلیقه نجات، 3 تا بلوک سیمانی، یه زنجیر بلند و از توی قایقش در میاره. بعد در گاراژش رو باز میکنه و قایقو میبره میذاره توی گاراژ. در گاراژ رو ولی باز میذاره. همسایه داشته میدیده که ماروین یه چیزی برداشته، یه چیز تیزی برداشته و داره سعی میکنه سریال نامبر روی قایقو خراش بده و از بین ببره. ماروین توی شهر التون میشیگن زندگی میکرد. FBI خیلی سریع حکم بازرسی منزلش رو گرفت و رفتن سمت خونش که خونش رو بگردن. التن شهر خیلی کوچولویی بود. خونه ماروین هم بالای یه دونه کتاب فروشی بود. کتاب فروشی رو پارسال یه آقای به اسم رابرت آلن خریده بودش. آپارتمان ماروین از این آپارتمانای خیلی عجیب غریب بود که از دور میدیدیش توجه جلب شد. یعنی دقیقاً مثل شخصیتش بود. کلی پرچم آویزون کرده بود از در و دیوار خونش، از بیرون منظورمه. شیشه‌های خونش رو هم با چسب پوشونده بود. به جای اینکه پرده بذاره از داخل چسب زده بود به شیشه‌اش. رفتن اونجا ولی ماروین خونه نبود. خونش رو گشتن. توی خونش 2 تا کلید پیدا کردن که کلیدا مربوط میشد به قفل همون زنجیری که روی بلوک‌های سیمانی که روی جسد ریچل بود پیدا کردن. توی خونش چند تا تمبرم پیدا کردن، تمبرای هولوگرامی با طرح ایستگاه فضایی. توی حیاط پشتی خونش چند تا بلوک سیمانی پیدا کردن. اون بلوک‌های سیمانی که به جسد ریچل وصل بود خیلی کثیف بودن. یه مقدار روشون قیر ریخته بود، لکه قیر خوش شده روشون بود و رنگ صورتی. اون بلوک‌های سیمانی هم که توی حیاط پشتی خونه ماروین پیدا کردن دقیقاً شبیه همون بلوکا بود و روشون قیر و رنگ خوش شده ریخته بود. مدارک علیه ماروین خیلی زیاد بود ولی نمیتونستن پیداش کنن تا اینکه چند روز بعد خواهرزادش مایکی رفت پیش پلیس. پلیس رو برد به اردوگاهی توی شمال دریاچه آکسفورد، اردوگاهی که با دایش زیاد اونجا میرفتن. جالبه که چادر ماروین همچنان برپا بود. چادرشو گشتن و تونستن اونجا یه دونه زنجیر دیگه پیدا کنن، یه مقدار پیچ و مهره و یه دونه گل سر دخترونه به اضافه یه دونه سرشیشه سیلیکونی شیشه شیر بچه. FBI درباره ماروین حسابی تحقیق کرد. تحقیقاتی که نشون میداد به احتمال خیلی خیلی زیاد ماروین نه تنها قاتل بلکه یه قاتل سریالیه. تو همین حین که FBI داشت قطعات پازل رو کنار هم دیگه میچید، یهو متوجه یه سری چیزای دیگه هم شدن. اینکه صاحب کتاب فروشی که پایین خونه ماروین قرار داشت، یعنی آقای رابرت آلن، خیلی وقت بود که ناپدید شده بود و دوستاش ازش خبر نداشتن. سال قبل یعنی سال 1995 رابرت آلن که هم الکلی بود و هم کمی معلولیت ذهنی داشت
توی یه آپارتمان خیلی کوچولوی یه خوابه داشت زندگی میکرد. به خاطر شرایط معلولیت ذهنیش یه حقوقی هم از طرف تامین اجتماعی ماه به ماه دریافت میکرد. چند هفته قبل از اینکه ناپدید بشه دوستاش با یه مردی مرتب میدیدنش که خب خود رابرت به همه اون مرد رو مارو معرفی کرده بود که مدیونید فکر کنید مارو مخفف اسم ماروینه. تا اینکه یه روز یهو به طرز خیلی عجیبی رابرت ناپدید میشه و دوستاش هرچی پیگیری کردن دیگه نتونستن پیداش بکنن. ولی با وجود اینکه رابرت غیب شده بود ولی یه نفر ماه به ماه میرفت و چکی که از طرف بیمه واسش میومد رو نقدش میکرد. همون شخص رفته بود و با مشخصات رابرت یه حساب بانکی باز کرده بود و اون پولایی رو که نقد میکرد به اضافه تمام پولایی که توی حساب شخصی رابرت بود رو همه رو برداشت و گذاشته بود توی اون حساب جدید. بعدم با اون پول که گذاشته بود توی حساب جدید بعد چند وقت اون کتاب فروشی رو میخره و البته تمام این کارها رو هم به اسم رابرت انجام میداد. یعنی یه جوری شده بود که رابرت غیب شده بود ولی یه نفر به جاش داشت کلی کارا به اسمش انجام میداد. خیلی اتفاقی هم ماروین بعد یه مدت میره و ساکن اون خونه طبقه بالای کتاب فروشی میشه. FBI رد چکا رو زد، اینکه چکا از کجا می اومدن به کجا می رفتن تا رسیدن به یه صندوق امانات توی شرمن نیویورک. یه حساب بانکی هم از رابرت توی یه شهر اطراف به اسم جیمز تاون پیدا کردن. توی ماه اکتبر یعنی 3 ماه بعد از پیدا شدن جسد ریچل FBI بالاخره به یه دفتر پستی رسیدن. یعنی آخرین سرنخی که به دست آورده بودن اونجا بود که ساعت 11:30 یهو ماروین اومد اونجا به خاطر اینکه میخواست چک حقوقی جدید ماروین رو از اونجا بگیره که همون موقع بدون معطلی بازداشتش کردن. اگه همچنان نتونستید عمق روانی بودن ماروین رو درک کنید از اینجا به بعد رو خیلی خوب گوش بدید. ماروین توی زندان بود، منتظر بود که روز دادگاهش برسه تا به وضعیتش رسیدگی بشه که یهو تصمیم میگیره واسه خانواده ریچل یه نامه بنویسه. البته یه نامه نمی نویسه، 1000 تا نامه می نویسه، ولی چکیده نامه هاش یعنی به صورت کلی نامه هاش مضمونشون اینجوری بود که واسهتون میخونم، خیلی با دقت گوش بدید. نوشته که سلام، من قصد دارم یه مؤسسه غیرانتفاعی به اسم مبارزه با مفقودی کودکان رو راه بندازم. مایلم از عکس شنن کوچولو به عنوان پوستر تبلیغاتی مؤسسمون استفاده بکنم. اینجوری مردم بالاخره میفهمن که من یه هیولا نیستم. همیشه با دیدن پوستر مفقودی بچه‌ها حالم بد میشه. وقتی که پوسترهای حاوی عکس شنن کوچولو رو همه جا پخش کنیم میتونه به راحتی به پیدا شدنش کمک کنه. تیم، لطفاً دعا کن و دست رد به سینه کسایی که میخوان بهت کمک کنن نزن. ماروین یه عالمه نامه در همین رابطه، در رابطه با افتتاح مؤسسش واسه یه تیم فرستاد و هر بار از تیم میخواست که یه عکس واسه پوستر تبلیغاتی مؤسسش از شنن کوچولو بفرسته. از بچه‌ای که به احتمال خیلی خیلی زیاد خودش به قتلش رسونده بود. وقتی دید تیم جواب نامه‌هاشو نمیده یه نامه دیگه واسش فرستاد. نوشت که از این که میبینم انقدر ناامیدی خیلی ناراحتم. حقیقت رو ببین تیم. پلیس دریاچه و اطرافش رو کاملا گشته تا بلکه بتونن شنن رو پیدا کنن. دعا میکنم شنن کوچولو سالم و خوشحال باشه که قطعاً هست. میدونی تیم، معمولاً این اتفاقا واسه طبقه بالا یا افراد پولدار میفته و معمولاً بیشتر اونایی که درگیر این اتفاقات میشن، بیشتر اونایی که بچه‌هاشون گم میشن. لطفاً اجازه بده بهت کمک کنم شنن رو پیدا کنی. اجازه بده عکس شنن رو بزنم روی پوستر. و میلیون ها بار از تیم خواست که یه عکس از شنن براش بفرسته ولی تیم این کارو نمیکرد. حتی واسه خواهر و مادر ریچل هم نامه نوشت و همینا رو به اونا هم گفت و از اونا هم درخواست عکس کرد. یه روز تیم دیگه انقدر درمونده شده بود، انقدر که دیگه دوست داشت به هر شکلی که هست نوش رو پیدا کنه. واسش یه نامه نوشت و التماسش کرد، ازش خواهش کرد که بهش بگه نوش کجاست و چه بلایی سرش آورده. بعدم به خاطر اینکه دلشو به رحم بیاره یه دونه عکس از شننم همراه با نامه واسش فرستاد. ولی طبق گزارش‌های زندان، طبق گزارش شاهدا، همسلولی‌های ماروین اون عکس رو کنار تختش وصل کرده بود و توی سلولش با عکس خودارضایی انجام میداده.
ماروین در رابطه با جرم کلاهبرداری از تامین اجتماعی گناهکار شناخته شد، ولی مدارک واسه محکوم کردنش به قتل کافی نبود. تا امروز هم هیچ اثری نه از رابرت آلن پیدا شده و نه حتی از جسدش. سال 2002 بالاخره دادگاه ریچل برگزار شد. دادستان داستان اون شب رو واسه بقیه اینجوری تعریف کرد که جان ویک و ریچل و شنن با همدیگه رفتن به سمت نقطه‌ای که از قبل جان و ماروین با همدیگه برنامه‌ریزی کرده بودن. یعنی به دروغ به ریچل گفته بوده قرار شام بریم بیرون، ولی به جای اینکه بره به سمت رستوران رفته به یه نقطه دور افتاده. دیدن ماروین. دادستان معتقد بود که ماروین و جان تنها نبودن، احتمالاً افراد دیگه هم اونجا بودن کمک کردن. مثلا شنن رو نگه داشتن تا ماروین بتونه اون نقشه‌ای که میخواسته رو عملی بکنه. به هر شکلی که بوده یه کاری کردن که ریچل به حرفشون گوش بده و هر کاری که بگن رو انجام بده. مثل نوشتن همون نامه ها، چون نامه ها رو خود ریچل نوشته بود، دستخط ریچل بود. به احتمال خیلی زیاد ماروین با جون شنن تهدیدش کرده بود. مثلا بهش گفته اگه نامه ها رو ننویسی یه بلایی سر دخترت میاریم. شنن رو سپردن به یکی، ریچل رو برداشتن بردن به اردوگاه، مجبورش کردن نامه ها رو بنویسه. به محض اینکه ریچل اولین نامه رو نوشته فوری واسه پدرش فرستادنش، چون دقیقا همون شبی که مثلا قرار بود ریچل با جان شام بره بیرون، دقیقا فرداش اولین نامه رسید در خونه تیم. ریچل میدونسته قراره چی به سرش بیاد، برای همینم توی نامه واسه پدرش کد گذاشته بوده و به جای اسم جان نوشته بوده دالبرت. ولی هیچ کس نمیدونست که جان چرا زیر بار همچین کاری رفته، چه خصومتی با ریچل داشته، یعنی اینقدر آدم بد و مزخرفی بوده. احتمالات زیاد بود، یا از ماروین میترسیده، یا بهش بدهی داشته سر خرید و فروش مواد، یا هم اینکه ماروین ازش یه عاطفی داشته، یا شاید هم به اندازه خود ماروین آشغال بوده و با میل خودش وارد این بازی شده. هوا که تاریک شده، ماروین 2 بلوک سنگین 13 کیلویی، یعنی هر بلوک 13 کیلو، سر جمع 26 کیلو میذاره توی قایقش، زنجیر و قفلارم میذاره، چشمای ریچل رو با چسب میبنده، یه پارچه فرو میکنه توی دهنش، با یه دستبند آهنی از این دستبندهای پلیس دستاشو از پشت میبنده و دست آخرم یه کم قایق و هل میده توی آب. ریچل رو مجبور میکنه که کف قایق دراز بکشه. بعدم خودش و جان جلیقه نجات تنشون میکنن و سوار قایق میشن. پارو میزنن و میرن و بالاخره میرسن به نقطه مورد نظر و توی تاریکی ریچل رو زنده زنده میندازنش توی آب، که به خاطر همون بلوکای سیمانی بلافاصله ریچل رفته زیر آب و خفه شده و از دنیا رفته. جسدش هم 1 ماه تمام توی اون دریاچه بوده، توی اون لجنزار بوده، تا بالاخره تجزیه شده و اومده بالا. یکی از همبندی‌های سابق ماروین توی دادگاه حاضر شد و علیهش شهادت داد و گفتش که خودش به هم اعتراف کرده که شنن کوچولو رو کشته. وقتی ازش پرسیدم که چرا کشتیش، گفتش که چون به دردمون نمیخورد، چون کار دیگه ای نمیتونستیم باهاش بکنیم. تو تایمی که ماروین توی زندان بود، یه نقشه درست کرده بود از دریاچه آکسفورد. سرجم 3 زبدر روی نقشه کشیده بود که کنار یکی از زبدرها نوشته بود جسد پیدا شده. بعد زیرش هم نوشته بود یکی از 3 که نشون میداد اجساد دیگه هم توی دریاچه آکسفورد هستن. شاید جسد جان، شاید جسد شنن، شاید جسد رابرت و حتی وین. دفاعیه ماروین خیلی توی دادگاه خنده‌دار بود. گفتش که اولا من ریچل رو نکشتم، دوما پلیس واسه من پاپوش دوخته، سوما ریچل رو پدرش کشته. بعد طی دادگاه‌هایی که برگزار میشد سر جمع 12 آدم مختلف و واسه قتل ریچل متهم کرد. گفت ریچل تنفروش بوده، یه دونه پیمپ داشته، کارچاخ کن منظورشه، پیمپش زده کشتتش. توی دادگاه هم یه افسر پلیس توی جایگاه حاضر شد و علیه ماروین شهادت داد و یه اتفاقی رو که افتاده بود در رابطه با ماروین توی دادگاه تعریف کرد. اتفاقی که میدونم باورتون نمیشه. چند وقت قبل از اینکه ریچل به قتل برسه، یکی از همسایه‌های ماروین زنگ میزنه به پلیس. با ماروین بحثش شده بوده و ماروین از اونجایی که آدم وحشی بوده تهدیدش کرده که میکشتش. اون همسایه که زنگ زده به پلیس خیلی واسه جونش نگران بوده. به پلیس میگه که اگه میشه بیاین ببریدش، از اینجا ببریدش، به خاطر اینکه من خیلی ازش میترسم. اون افسر پلیس همون کسی بود که توی دادگاه حاضر شد. اونو فرستادن در خونه ماروین. هرچی در زد کسی درو باز نکرد، ولی در نیمه باز بود. میره داخل توی خونه، میبینه که یه دونه قوک گنده، قوک
همون شبیه قورباغه است، یه چیزی تو مایه قورباغه، یه قوک خیلی گنده روی تخت ماروینه. دست و پاشو ماروین، نمیدونم واقعا دست و پای به اون ظریفی رو چجوری، ولی با بند بسته بوده به تخت. قوک به حالت تاقباز خوابیده بوده و یه چیزی شبیه مایع منی خوش شده که یه مقداریش خشک بوده و یه مقداریش تر بوده، یعنی نیمه خشک نیمه تر، روی بدن قوک بیچاره ریخته بوده که اون افسر پلیس متوجه شد. ظاهرا ماروین قبل از اینکه اون افسر پلیس برسه اونجا یا قصد داشته یا اینکه انجام داده این کارو، میخواسته به اون قوک تجاوز کنه. حالا یا قصد داشته یا انجام داده بوده. قوک بیچاره. هیئت منصفه ماروین رو گناهکار شناختن و به خاطر همون قانون فدرالی که بهتون گفتم به اعدام محکومش کردن. وقتی که حکمش رو شنید انقدر عصبانی شد که با مشت کوبید توی صورت وکیلش. از بعد اون مدت هم چند بار درخواست تجدید نظر توی حکمش رو داشت، ولی خب کسی بهش محل نداد. و خب تا همین امروز هم هر جا میشینه میگه که بیگناهه و واسش پاپوش دوختن. I know I'm telling the truth. I never raped or murdered anyone. 5 سال بعد از اینکه جسد ریچل پیدا شد، 2 نفر داشتن توی یه دریاچه‌ای اون طرفتر از پارک منستی قایق سواری میکردن. توی آکسفورد نه، یه دریاچه دیگه. قایقرانا یه دونه جسد پیدا کردن و به پلیس خبر دادن. موقعی که جسد رو واسه شناسایی بردن متوجه شدن که متعلق به وین دیویسه. دقیقاً مثل اتفاقی که واسه ریچل افتاده بود، دستای وین رو هم از پشت با دستبند آهنی بسته بودن و از جسد اونم بلوکای سیمانی و زنجیر و قفل آویزون بود. کالبد شکافی نشون داد که وین سالهاست از دنیا رفته، یعنی همون موقعی که دارلین رفته بود در خونش دیده بود که وین اونجا نیست، به احتمال خیلی زیاد اصلا دیگه کشته شده بوده. دقیقاً هم مثل ریچل زنده زنده پرتش کرده بودن توی آب. با اینکه همه چیز واضح و محرزه که ماروین واسه قتل وین هم مقصره، ولی خب مقامات واسه این قتل متهمش نکردن. نه جان ویکس پیدا شد، نه رابرت آلن پیدا شد، نه شنن کوچولو. و خب به نظر نمیرسه که دیگه هیچ کدوم این افراد زنده باشن. خیلی‌ها میگن اون زبدرایی که ماروین روی نقشه ها کشیده احتمالاً جای اجساد این اشخاصه، اما هرچی دریاچه رو گشتن هیچی نتونستن پیدا کنن. خانواده ماروین طردش کردن. همون مادری که انقدر سنگشو به سینه میزد، ریچل رو تهدیدش کرد و بهش گفت داستانتو عوض کن، همون طردش کرد و باهاش قطع رابطه کرد. I know Marvin wouldn't hurt a baby. Wouldn't hurt a child. I've never heard him attacked an adult unless he had been drinking. به خاطر اینکه از یه جایی به بعد خانواده‌اش رو متهم کرد که واسش پاپوش دوختن و یه کاری کردن که پاش به زندان باز شه. یعنی حجم توهم در چه حد واقعا. تو 23 دسامبر 2024 به دستور آقای جو بایدن 37 تا از 40 تا اعدامی که توی صف اعدام منتظر اجرای حکمشون بودن، حکمشون به حبس ابد تغییر میکنه که ماروین هم یکی از اون اشخاص بوده. اما خب خدا رو شکر حبس ابدی که امکان درخواست آزادی مشروط نداره و ماروین باید انقدر توی زندان بمونه تا بالاخره بپوسه. اینم از پرونده امشب. مواظب خودتون باشید. مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. مموش خوابه، نمیتونم بیدارش کنم ازتون خداحافظی بکنه، ولی خداحافظی میکنه. شبتون بخیر. تا ویدیو بعدی فعلا خداحافظ.